سلام. این ویدیو شاید خیلی متفاوت باشه با ویدیوهایی که تا الان ساختم، برای اینکه توی این ویدیو قراره که علاوه بر صحبت‌هایی که این طرف اون طرف از منابع خوندم قاطی کنم با تجربه زیسته‌ای که به عنوان یک موجود انسانی باهاش درگیر بودم. امروز میخوام در مورد این صحبت کنم که حرکت کرموار ما در زندگی یه موقع‌هایی بهتر از سکون ماست. با من همراه باشید. خیلی خوش اومدین به یک قسمت دیگه از مجموعه برنامه رادیو جزیره. امروز میخوام در مورد حرکت کرموار زندگی صحبت کنم. ببین، از این مثال شروع کنیم که ما اگر موجودات زنده رو دسته‌بندی بکنیم، یه سری از این موجودات برای حرکت بال دارن، میتونن پرواز کنن و بعد تازه بین پرندگان باز یه سری پرنده ها سرعت بالاتری دارن، شتاب بالاتری دارن و برخی این اتفاق براشون نمیفته و ریزه میزه تر و کوچیکتر و مسیر مسافرتیشون یا مسیر حرکتشون کمتره. یه عده از حیوانات و موجودات میتونن به سرعت بالایی بدون. برخی موجودات میتونن با سرعت بسیار بالایی شنا بکنن. و در کنار همه این موجودات برخی موجودات هستن که با سرعت بسیار پایینی زندگی میکنن. یه جمله هست که میگه در زندگی گاهی میشه پرواز کرد. وقتی که پرواز میکنی خب مسلماً موانعی که رو زمین هست رو نداری. سرعتت بالاتره، مسیری که میری کم مانع‌تره و به قولی اگر از یه جایی شما از نقطه A بخوایم بریم به نقطه B، این داستان براتون مسیر کوتاه‌تری رو داره، چون لازم نیست از این کوچه برید اونجا بپیچید، چون یه خط مستقیم رو پرواز میکنید. یه موقعی توی زندگی ما بابت شرایط و اتفاقاتی که تجربه میکنیم ما بالهامون رو از دست میدیم، نمیتونیم پرواز کنیم، نمیتونیم مثل قبل با سرعت با شتاب بدویم. چیکار باید بکنیم؟ اینجا اتفاقات زیادی در بدن و روان ما میفته که دوست دارم کوتاه اما خیلی غیر رسمی در موردش صحبت بکنم. همونجور که گفتم روال زندگی جز در موارد خیلی نادرش که معمولاً مخاطبینی که ما باشون سر و کار داریم جز به اون خاص ها نیستن، جز آدمایی نیستن که همیشه همه چیز باب میلشون بوده، چشم باز کردن، یه خانواده ثروتمندی بالا سرشون بوده ساپورتشون کرده، یه خانواده خیلی سالم، یه پدر و مادر سالمی داشتن که اصول تربیتی فرزند رو میدونستن. اوکی، اینا برای اکثر مخاطبین از جمله خود من اتفاق نیفتاد. یه جایی توی زندگی ما احساس میکنیم که نمیتونیم پرواز کنیم، حالشو نداریم، امکانشو نداریم. حالا یه موقعی این هیجان و امکان از بیرون میاد، مثلا بازار اقتصادی دچار مشکل میشه، کار پیدا کردن سخت میشه، دانشگاهی که دوست داریم قبول نمیشیم، دور از جون عزیزی رو از دست میدیم، یه سوگی برامونده، ورشکست میشیم. یه موقعی از درون هدفمون رو گم میکنیم، دچار تضادهایی میشیم با خودمون، یه بریکاپ عاطفی رو تجربه میکنیم. اما هر چیزی که هست روال به شکل قبل پیش نمیره. ما اون انرژی رو نداریم، اون تراوت رو نداریم، اون سبکی رو نداریم و اونجا هاست که زندگی روی دیگه‌شو به ما نشون میده. میگم یه موقعی ما میتونیم پرواز کنیم، یه موقعی میتونیم با سرعت بالا بدویم، اما انگار یه موقعی زندگیمون شبیه یک کرمی میشه که جز خزیدن نمیتونه کار دیگه‌ای بکنه. خیلی از مواقع من دیدم که بچه هایی که باشون کار میکنم مثلا میاد میگه که
آقا من یک آدم بسیار شادی بودم، خیلی حواس جمع بودم، زندگیم خیلی اون نظم خاص خودشو داشت، اما الان نمیتونم. یادتون باشه ما تغییر میکنیم و این رشد حتی به صورت سنی در خلق و خوی ما، در افکار ما، در دید ما میتونه تاثیر بذاره، میتونه تو انرژی ما تاثیر بذاره. اون تراوت و بیخیالی دوره جوانی و نوجوانی کم کم جای خودشو میده به این که اوکی من قراره با زندگیم چیکار بکنم، چطوری قراره پیش برم، اگه این دانشگاه قبول نشم، اگه اون کار رو پیدا نکنم، اینا شروع میشه. و آدم ها معمولا در زمانی که این حرکت کرموار اتفاق میفته از نظر شناختی هم دچار مشکل میشن. یعنی ما همونجور که مودمون و انرژیمون تغییر پیدا میکنه احساس میکنیم که اوکی اصلا میتونیم تردید کنیم به همه چیز، اصلا این مسیر قراره که باز بشه. دکتر فندوزن توی کتاب روانشناسی شادکامیش بر اساس درمان وجودی یک اصطلاح قشنگی داره و میگه که زمانی که آدم‌ها توی یک مشکلی گیر میکنن شبیه اینه که توی یک چاله و چاه تاریکی میفتن، هیچی دیده نمیشه، تاریک. ما به همه چیز شک میکنیم. اصلا قرار این مسئله حل بشه؟ قرار تغییر ایجاد بشه؟ و من میتونم دوباره رو پای خودم وایسم؟ آیا من میتونم دوباره همون تراوت رو داشته باشم؟ و سوالات اینجوری. توی اون موقع ما باید چیکار بکنیم؟ توی اون شرایط ما باید چطور زندگیمون رو پیش ببریم؟ یه مثالی که من ازش استفاده میکنم اینه که تصور کن تو داری تو خونه، تو اتاق زندگی میکنی، همه چیز چیدمان ها، همه چیز مشخصه و چون برق اون خونه وصله و شما یه روشنایی تو اون خونه داری، میبینی که اوضاع به چه منواله، میز کجاست، مبل کجاست، نمیدونم اگه بچه داری اون وسیله بچت افتاده باشه کف خونه، میدونی کجاست و که لگدش نکنی. اما با اینکه ما شناخت خیلی زیادی نسبت به خونمون داریم، نسبت به اتاقمون داریم، اگر برق یهو بره ما برای چند ثانیه مکس میکنیم. وقتی که خونه نوری نداشته باشه، تاریک بشه، تاریک محض بشه، ما معمولا یه استاپی میکنیم. این استاپ اتوماته، این استاپ در مغز ما اتفاق میفته. تکون نخور. برای چند ثانیه ما تکون نمیخوریم و اون حالت فریز شدنیه که دو تا اتفاق، یک پیشگیری از خطر، دو تحلیل فضا. ما کجاییم، چه اتفاقی برامون افتاده. همون مثال اتاق، اوکی من اولین کاری که میکنم استاپ میکنم که تو قدم بعدی چیزی رو لگد نکنم، پام به چیزی نخوره. و توی مرحله‌ای که دارم استاپ میکنم یه کار دیگه هم میکنم. اوکی چشام به قولی تمرکز میکنم، انگار چشام میبندم، میز کجا بود، دیوار کجا بود، تلویزیون کجا بود، و بعد حرکت کرموارم شروع میشه. آروم آروم حرکت میکنم، دست میکشم، به قولی کورمال کورمال پیش میرم تا بتونم به یک چیزی برسم که روشنایی رو بیاره. اما اون دوره مکس و حرکت کرموار همون بخشیه که من دارم در موردش صحبت میکنم. همون بخشیه که ما در زمانی که همه چیز رو به رواله، همه چیز عادیه، داریم پیش میریم، اوکیه، اتفاق میفته بدون مشکل، بدون تصادف، ما میریم همه کار میکنیم. اما اگر برق قطع شه و تاریکی اتفاق بیفته، اون مشکله، اون ترومایی که درگیرش هستیم، اون مشغله ذهنی که ما رو درگیر کرده اتفاق بیفته، ما مکس میکنیم. نمیتونیم مثل قبل حرکت کنیم، نمیتونیم مثل قبل توی خونمون مانور بدیم. آروم میشیم، سکوت میکنیم، تمرکز میکنیم. کجا بودیم؟ زندگیمون چی شد که به اینجا؟ چرا برق قطع شد؟ حالا من باید چی کار بکنم؟ برق دوباره میاد، دوباره خونه من روشن میشه. اوکی من جواب این سوالا رو نمیدونم، ولی مجبورم یه شمعی بگردم پیدا کنم، یه کبریتی پیدا کنم. این مراحل رو ما در حالت روانی زندگیمون هم داریم. یه موقعی هستش که زندگی بر باب میلت پیش نمیره.
زندگی در مدار قشنگش پیش نمیره، حالت بده، انرژی نداری. چیکار باید بکنی؟ اولین کاری که باید بکنی اینه که یه استاپ بکن، یه مکس کن، یه فرصت رو به خود بده. به خودت فشار نیار که نه برو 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 همون مثل قبل باش. مثل همونه که اگر پات بخوره به میز، انگشت آسیبی ببینه، اوکی یه لحظه وایستا، یه لحظه وایستا، این داره چه اتفاقی میفته، داری چی رو تجربه میکنی؟ آیا درگیر سوگی، آیا درگیر دردی، آیا درگیر خشمی؟ بشناس کجایی. این همون تصور اتاق است. چیکار میتونم براش بکنم؟ اولین چیز مطمئناً اینه که نمیتونی مثل قبل بدوی تو خونت. اوکی. پس حالا که مثل قبل نمیتونم بدوم، کلاً هم هیچ کاری نکنم؟ نه. باید حرکت کورمال داشته باشه. مثل یک کرمی که داره حرکت میکنه، خیلی سرعتش پایینه ولی داره حرکت میکنه. زمانی که توی همچین شرایطی گیر میکنی، از خودت انتظار گنده نداشته باش. نخواه که مثل قبل باشیم با همون انرژی، با همون تراوت، با همون تمرکز. بیا به کاری که میتونی انجامش بدی تو اون شرایط توجه کن. من الان نمیتونم تو اتاقم بدوم، آروم آروم میتونم قدم بردارم، دست بکشم دیوار، برم جلو، این کار انجام بدم. توی زندگی عادی نمیتونم مثل قبل کار بکنم، حواسم به همه چی باشه. اوکی، یه چیزای کوچیک به کوچیک رو اما حفظ بکنم. مثلا اگه حوصله خیلی زیادی ندارم توی مراسم ها باشم، مهمونی ها باشم، نیازی نیست همه رو برم، اما حذف کاملش هم نکنم. برم یه سری بزنم، زودتر بلند شم. اگر تمرکز ندارم که مثل قبل 2 ساعت کتاب بخونم، اشکالی نداره، نیم ساعت بخونم، 4 تا نیم ساعت بخونم. اگر حوصله غذا خوردن مثل قبل، اشتهای قبل رو ندارم، اوکی، اما غذای کمتری بخورم. این درک حاله، یعنی که من در چه شرایطی هستم، بیشتر از این به خودم فشار نیارم. و وقتی تو اون شرایط تونستم خودم رو بپذیرم، با خودم راه اومدم، شفقت به خرج دادم با خودم. من یه ویدیو در حقیقت گذاشتم در مورد اینکه اگر ما بتونیم تصور کنیم که دوستمون تو شرایط مشکل مشابه ماست، چطور بهش کمک میکنیم، اونجا توضیح کامل دادم. اون شفقتی که اون به قولی بگیم درکی که نسبت به دوستمون داریم رو میاریم برای خودمون. رو که الان تو حالت بده، این آسیب رو دیدی، یکم راه بیام باهاش، سخت نگیریم، ولی از اون طرف همه چیز رو به صفر هم نرسون. انگار که داریم یک دوره فیزیوتراپی رو میگذرونیم، انگار که داریم یه دوره لنگان کرمواری رو میگذرونیم. حرکت کرموار خیلی بهتر از تسلیم شدنه، خیلی بهتر از اینه که ما گیواب کنیم. اما این به این معنی نیستش که ما اشتباهاتمون رو تکرار بکنیم. ما نه، گفتم تو اون لحظه‌ای که برق میره ما یه مکسی میکنیم، تحلیل میکنیم چرا اینجام، چطوری شده، چه کاری از دستم برمیاد که انجامش بدم، و نکته خیلی مهمتر، چه کاری از دستم بر نمیاد، چه چیزی در توان من نیست. زورم به چی نمیرسه؟ من زورم به خیلی چیزا نمیرسه، اوکی، برای چی باید وقت بذارم؟ برای آدم ها این اتفاق زیاد میفته که گاهی میشه پرواز کرد، گاهی میشه با سرعت دوید، گاهی میشه راه رفت، گاهی هم باید خزید. اما اگر تو دوره خزیدن هستی، باید به خودمون بیشتر شفقت کنیم، حمایت کنیم، حواسمون باشه، نگیم که فلان فلان شده، این چه وضع زندگیه که داری میخزی. من خزیدنم قراره که تغییر کنه. من الان دارم کورمال میلم یه شمعی روشن کنم، شمعم روشن شد، جای بیشتری رو میبینم، 2 تا شمع روشن میکنم، میرم یه فانوسی روشن میکنم. این اون قسمتیه که ما توانمون رو خورد و ذره ذره بالا میبریم.
هم بدنمون دچار مشکل نمیشه، یعنی توان جسمی ما به ما فشار زیادی نمیاره، و هم از نظر روان. اگه میتونی پرواز کنی نوش جونت، پرواز کن، کیف کن، برو بالا. ولی گاهی ما نمیتونیم پرواز کنیم. اگه نمیتونی پرواز کنی بدو. اگه نمیتونی بدوی راه برو. اگه نمیتونی راه بری سینه خیز برو، اما برو. خطاب اول و آخر این ویدیو خودمم، بعد شمایید. برای اینکه این لو بودنه، این ناسازگاری های زندگی برای همه موجودات هست، یکی کمتر یکی بیشتر. ما جزو اون خانواده های استثنایی نبودیم و نیستیم. بعد خودمون حواسمون به خودمون باشه. مرسی که منو همراهی کردین. مواظب خودتون باشین.